بازیا گاه و بیگاه پر از پنجره های خطرم، دود و تهران، ریبن و آبادان. بازیا فصل دوم. ویتا بیوتکس شما را به دیدن این برنامه دعوت می‌کند. تو میشی نسل چند محمد رضا؟ گفت هر کی که شلوار بگی بپوشه که نمیخونه. رفتم روزنامه رو وا کردم، علی آقا شروع کردم دنبال کارا گشت. فکر نمی‌کردم همچین چاه گودی باشه دبیرستان. پس بابا و مامان مخالف رپ بودن. امکانات بیداد بی‌نظیره. یه موقع رفتم جلوی اینه، یه موقع گفتن ویتا بیوتکس شما را به دیدن این برنامه دعوت می‌کند. همه چی خوبه؟ همه چی عالیه. تو خدا. خستگی داری چجوری پیش ببرینش؟ آره، نه خوب که پیش میره. یعنی من فکر میکنم که خیلی خوب پیش میره. تو همه چی خوب؟ من خدا این روزا همه اوضاع شرایط رویم بهتره الان، یه ذره چون بیشتر ورزش میکنم حالم بهتره. ورزش خیلی مرتبطه دیگه، ناخودآگاه شادی آور احساس میکنم، احساس خوبی بهم میده. آره خوبم خدا رو شکر. یعنی روزتو با ورزش شروع میکنی یا تا شب؟ میشم میرم ورزش دیگه تا ادامه روز دیگه. یه خوره به من میگی که مثلا محمد رضا چه شکلی روزشو ادامه میده؟ یعنی چقدر کار میکنی؟ یا باید نظم نداره. نظم نداره. مثلا یکی از مشکلاتم با خودم اینه که هیچ وقت نظم نمیتونم داشته باشم. بعد تکست‌ها چه شکلی نوشته میشه؟ تکست‌ها بستگی داره. یه موقع است همیشه میگن مرد خودشو بندازه تو بدهکاری تا بتونه یه پولیو بسازه. مثلا من میگم آقا یه خبر آلبومیو میدم، میگم که بچه‌ها یه آلبوم تو راه داریم تا 3 ماه آینده، ایده هاشو اسمشو اینا تو ذهنم ولی ترک‌ها ساخته نشده. چون گفتم تا 3 ماه دیگه ناخودآگاه دیگه میشینم که دونه دونه بنویسمشون. ولی یه موقعی شب داری میخوابی، هم که داری چشاتو می‌بندی یه ایده میاد تو ذهنت، بعد خود بیتا دونه دونه میاد تو سرت با قافیه هاش که 2-3 بیت اول وقتی میاد شروع هر کاری سخته اینجا شد دیگه. چجوری شروع کنم که مخاطبو بشونم که گوش بده به بقیه‌اش. من همیشه اینجوری مثالش میزنم. نه موقع خواب نه، یه موقع است میبینی داری میخوابی، یا یه موقع است میبینی داری یه کار دیگر انجام میدی، مثلا داری ظرف میشوری. من که ظرف نمیشورم، ولی یه موقع است داری یه کاری رو انجام میدی، یهو چند تا چیز میاد تو ذهنت، همون میبری رو کاغذ، بعد ادامه دار میشه. یه موقع هم از آهنگساز مثلا یه موزیک رو میفرسته، انقدر یه احساس بهت میده، انقدر یه درگیرت میکنه، همون رو میری تو اتاق. ببین آخه چند تا مصرع از تو خیلی داغه. خب یعنی من نمیدونم اینا چه شکلی شد. لطف دارین قربون شما برم. بعد بریم ادامه. مثلا شایعه داره تو صداش دارو. چیه داروت؟ چون من خودم یه جاهایی که کم میارم یا میخوام یه تیکه بندازم میگم خب علی داره تو صداش دارو. علی آقا واقعیتش بخوام بهتون بگم، من 31 سالم، یه موقع احساس میکنم 31 سالمه ولی انگار 51 سالمه. نه اینکه خیلی آگاه و دانا هم، نه احساس میکنم خیلی چیزا رو تجربه کردم، خیلی چیزا رو دیدم، خیلی جاها رفتم. من درسته یه اسمی به هم زدم و معروف شدم، اما شیشه های ماشینم دودی نیست. یا اینکه مثلا اگه یه جایی میرم 3 تا دارو دسته با خودم نمیبرم. اون روز داشتم تو باشگاه انقلاب میدویدم، یکی منو شناخت، یعنی این کلاه گذاشته بودم که چون جمعیت زیاد اونجا، سرم انداخته بودم پایین داشتم میدویدم، یه 2 تا از بچه‌ها شناختن اومدن جلو گفتن که محمد رضا خودتی؟ گفتم آره داداش. گفت عکس بگیریم. گفتم بیا بریم تا دم باشگاه اون پشت یه دونه عکس بگیریم، وسط وایسیم یه ذره شلوغ میشه. بعد گفتش که تنهایی با کسی نیومدی؟ گفتم نه. واسه چی باید؟ گفت من اگه جای تو بودم با 10 نفر میومدم. ولی چون من همیشه همه جا میرم، از آدمی که تو باشگاه سر تا پاش 1 میلیارد تنشه تا اون کمددار باشگاه، اتفاقا همین چند روز پیش استوریشو گذاشته بودم، رفیقا من میشینم باهاشون حرف میزنم. یعنی با این رفیقم که کمد داره که 15-16 سالشه، آمارشو دارم، آخر تابستون باید بره شهرشون، باید بره درس بخونه، شرایط روستاشون رو دوست نداره، واسه همین دوست نداره برگرده اینجا، بهش بیشتر حال میده. با آدما حرف میزنم، باهاشون حال میکنم، وقت میگذرونم باشون. به خاطر همین خودم هم از جنوبی ترین نقطه تهران اومدم. بچه کجایی؟ بچه شهر ری ام. بچه عبدالعزیز. آره من بچه شهر ری ام.
بعد اونجا بزرگ چند سالگی اونجا تا بودی؟ 11-12 سالگی اونجا بودم. بابام کارمند بود، خانواده‌ام هم خیلی مسیحی بود. بعد اومدیم سمت غرب تهران. غرب تهران باعث شد که خب من ذره موزیک و اینا رو بیشتر بشناسم. یعنی تا 11 سالگی تو فعالیتی تو موزیک، یعنی فکر نمی‌کردی اصلا رپ؟ نمی‌دونستم چیه موزیک. مثلا حتی نمی‌دونستم پاپ هست، رپ هست، راک هست، نمیدونم سبک‌ها مختلفن. کاست میفروختن تو این بازار حرم شهرره، ما همیشه گوش میدادیم اونا رو پشت سر هم. سیاوش قمیشی و نمیدونم یا توش مجاز و غیر مجاز و اینا بود. بعد میگم چون با همه میشستم پا میشدم، من همیشه از این میخونم که آدمایی که صفرن رو بکنم یک، نه اینکه اونایی که سن رو بکنم چهار. چون اونی که میخواد بشه بنزش مازراتی داره زندگیش میگرده، اوکیه، بهش داره خوش میگذره. اما اون که میخواد صفرش بشه یک، اون 200 اون که خونه اجاره یا خونه امن داشته باشه حالشو بهتر میکنه. منم چون از اون نقطه اومدم همیشه راجع به این چیزا خوندم، یعنی که صفر رو بکنم یک بوده. دمت هم گرم. داروه چی آخرش؟ این که هم در احساس میکنن که من بهشون نزدیکم. من هم چه واسه این میخوندم که آدما من آهنگامو تو تنهاییاشون گوش بدن، نه اینکه تو ماشین و دوره هم. من خودم اون تنهایی گوش دادن رو بیشتر دوست دارم، یعنی اون ارزشو بذارن که رفیق تنهاییاشون بشم. سال 1400 که اولین کنسرتمو گذاشتم، یادمه که اولش که اومدم برم رو استیج گفتم رفیق تنهاییاتون اومده، یعنی با این حال میکنم اصلا. قبل از اینکه تو بیای امین گفتش که حاجی حال یه ایران بده. بعد گفتم این مال آهنگ شایست. گفت من نمیدونستم کدوم آهنگشو. گفتم این یعنی بعضی از اصطلاحات دیگه میدونی انگار از اسمت هم عبور کرده. یه موقعی شرایطی پیش میاد یه آهنگ یا مینویسیم علی آقا یا مثلا مینویسم، یعنی یه موقعی هم از خودم میخوام یه آهنگی رو بنویسم، یعنی خودم یه موضوعی تو سرم میخوام اینو حتما یه روایتش کنم یه آهنگش بکنم. این حاله ایران بده از همون شرایط پیش اومده درست شده که من میگم حاجی حاله ایران بده، هرچی داشتیم و شکافتنش، حاجی دزد ایران زیاد زده. واسه اون موضوعه که حال جامعه خیلی خراب. یادم این از اون اومد. آهنگ سیل یه اتفاق بود دیگه، فکر کنم دیگه مگا هیت شد. من وسط حرفتون نمیپرم که من نمیذارم یه سوال کامل بپرسی. راجع سیل یه خورده سوال خودت. سیل اینجوری شد که من 10 سال صورتمو نشون نمیدادم، آلبوم این جانبو دادم. بعد خب من مهراد دیدن رو خیلی دوست داشتم. یک دو روز از پخش آلبوم گذشت، شدیدم استوری گذاشته که شاعر آلبوم منو شیر کرده، بعد فالو هم کرده. ناخودآگاه این ارتباط شکل گرفت، با مهراد حرف زدیم، ارتباطمون قوی‌تر شد. یا آهنگی درست کردیم به اسم سیل که تو این آلبوم آخرمون که اسمش پیتزای سیل 2 اومده، اون قرار بود سیل 1 باشه. سیل باید یه موضوعی در بر میگرفت که یه سیلی بیاد بشوره ببره، یه آدمای بهتری بیان زندگی کنن. چیه این دنیا تو این مایا؟ که بعد گفتیم این آهنگ خیلی اجتماعیه، شاید برای همکاری اول من تو اونقدر سر و صدا نکنه. یه آهنگی ساختیم که ذره بیشتر بگیرتر باشه و اونم جامعه بیشتری بپسندن. یه بخشش هست که مهراد میخونه که خیلی داغ شده و عملاً مثل مسئله‌مون شده دیگه، یعنی پر ضرب المثلی استفاده میکنن. آره پر مهراد این جمله زیاد داره با مزه. آره. و خودت فکر می‌کردی اینقدر بگیره سیل؟ مهراد میدونست، مهراد از 100 کیلومتری تشخیص میده که کدوم ترکی میگیره. آره میگیره، میترکونه. منم یه حسایی داشتم ولی انقدر نه، چون من موقع کیش بودم آهنگ پخش شد اولین آهنگایی بود که از پلتفرم‌های شخصی آرتیستا میومد. همیشه موزیکای ما از رادیو جوان و تلگرام و سایت‌های همینجوری فری و دزدی پخش میشد. بعد که رفت پلتفرم‌های خودمون گفتم که حتما این بازدیدا کم میشه، ولی نشد. خیلی هم باحال شد و تو کیش من موقع بودم خیابون هی صداش میومد. از آشناییت، قصه آشناییت با هیدن گفتی، ولی یه خوره راجع به پیتزا صحبت کنیم. این قصه آشنایی چجوری به آلبوم رسید و با هم دیگه در ارتباط بودیم. ما تا پیتزا هم که صحبتش شد، پیتزا مثلا یه سال پیش صحبتش شد، ما تا اون موقع هم دیگه ندیده بودیم. یعنی ما 6 سال هم دیگه ندیده بودیم. 6 سال همو ندیدین؟ ما هم دیگه ندیده بودیم. بعد سر پیتزا صحبت کردیم و اینا. ببخشید سیل یعنی ندیدین همو منتشر؟ نه صحبت میکردیم. مهراد لندن بود، من تهران بودم. زیاد شاید تو همین الانم که شده 7 سال یه کنسرت رفتیم با هم، کنسرت جدیدمون هم که پیش روه. یه آلبوم دادیم با هم 3 بار 4 بار شدم دیگه دیدیم.
آهنگا چجوری تولید میشه؟ با هم دیگه راجبش حرف میزنیم. من قسمتمو می‌نویسم مثلا میفرستم برای مهرادم قسمت منو میشنوه، حالا یا میپسندیمش یا نه، یا مهراد مینویسه میفرسته واسه من، یا میپسندیمش یا نه، عوضش میکنیم نسبت به هم تغییرش میدیم، میذاریمش کنار هم میکسش میکنیم و میگه میشه آهنگ. بدون اینکه همون ببینیم. آره راجبش ولی خیلی حرف میزنیم دیگه. و پیتزام دفعه اول کجا دیدین همون؟ دفعه اول که من مهراد دیدم داشتیم میرفتیم یه دونه آهنگ داریم رومانیا، می‌خواستیم تیزرشو بگیریم. قبلش می‌خواستیم بریم برای پیش طراح لباس برای لباسای کنسرت دبیمون. یهو اونجایی که اون خونه دوستمون که طراح لباس بود، یه اونجا من مهراد دیدم برای اولین بار. اونجا تو ببخشید اینو میپرسم، میخوام تو ذهنم تو میشی نسل چند محمد رضا؟ من نسل دوم، یه ذره من قبل‌تر میشه، نسل سه به نظرم یه ذره من بعدتر میشه، من نسل دو و نیمم. آره به خدا، ولی میگن سه. آها تو رو نسل سه میدونن ولی تو 2.5 خودتو میدونی. و مهراد که میشه نسل یک دیگه. 100%. آره اون تو نسل یک قرار میگه. گفتی من 10 سال چهرهمو نشون نمیدادم، چرا و چی شد خواستی نشون بدی؟ علی آقا اعتماد به نفس خیلی نداشتم، یعنی 17-18 سالگی اولا که خب لحاظ مالی اونقدر که زورم بچربه احساس میکنم پول نداشتم، زیاد اعتماد به نفسم نداشتم، شرایطشو نداشتم. بعد اون موقع خب مثلا تلویزیون نشون میداد که رپرها رو شطرنجی میکردن، اصلا وضعیت خوبی نداشت رپ تو جامعه، یعنی من که میگفتم میخوام رپرشم به خانواده‌ام میترسیدم، استرس و استراب داشتم بابت اینکه وای از راه به در شد نمیدونم دیگه. حالا هی کم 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 گذشت تا یه ذره احترام پیدا کرد که فکر می‌کنم وجود یاس خودش موثر بود برای اینکه جا باز کنه تو دل خانواده ها رپ، که احترام داشته باشه. یعنی عملا تو میگی رپ فارسی به یاس مدیونه؟ 100%. رپ فارسی به خیلی ها مدیونه، اگه بخوایم تو موضوعات مختلف بررسیش کنیم بازش کنیم متوجهش میشیم. بعد خب من ببخشید وسط حرف من هی دارم میام وسط حرف، ولی یاس الان یه جمله امین گفت به نظرم بامزه است. گفت حتی کسایی که اعتقادات مذهبی دارن یاسو دوست دارن. ممکنه اونا کلا رپ رو دوست نداشته باشن ولی یاسو دوست دارن. شخصیت یاس انگار که انقدر خالی از حاشیه است، انقدر دغدغه‌های اجتماعی تو آهنگاش داشته، یه شخصیت تمیزی نشون داد دیگه. یه مثالی بزنم برای حرفتون علی آقا. ببینید ما غذای هر کشوری رو داریم، پوشش هر کشوری رو داریم، مثلا پاپ هندی داریم، پاپ ایرانی هم داریم. چطور رپمون باید شبیه رپ آمریکا باشه؟ اونا شاید یه این به زن اون، این به مادر اون. ما توی ادبیات خودمون، توی مرام و معرفت و فرهنگ خودمون زیاد فوش ناموسی اینجور چیزا نیست. میتونیم تو اینا هم الگو برداری نکنیم، یعنی مدل خودمون باشیم. یاس برای مثال اون شعور جلو دوربین نشستنش، نحوه صحبت کردنش، موضوعاتی که بهش میپرداخت، خب این فرهنگ رو نشون میداد. حالا این ربطی به فوش نداشتیم مبحث یاسا، ولی یاس به قول شما شاید خیلی کمک کرد که بزرگترا هم متوجه بشن که میتونه بدون فوش اداره بشه، میتونه بدون استفاده از مثلا خیلی چیزهای ناهنجار. حالا من در ادامه میپرسم ازت که تو چرا تو بعضی از آهنگات فوش میدی یا هر چیزی. حالا در ادامه بذار این 10 ساله پس گفتی اعتماد به نفسش نداشتم. اعتماد به نفسش نداشتم بعد می‌خواستم، وضعیت مالی من خوب نبود. خب ببین یه بچه 18 ساله چجوری فکر میکنه؟ مثلا دوست داره خوشگل به نظر بیاد، تو بلوغی دیگه دوست داری خوشگل به نظر بیای، دوست داری کامل باشی، در این حال دوست نداری معروف باشی بغل خیابون بگی مستقیم. منظورم متوجه میشی؟ بعد خدمت هم میخواستم برم، همیشه هم نگران این بودم. خب اون زمان خیلی شرایطش اینجوری بود که چی شد بخوای بری خدمت؟ من تو استودیو بودم با حسین، اون زمان با حسین همگروهی بودیم. حسین یه روز بهم گفتش که میخوایم کنسرت بذاریم، ما خدمت رفتی؟ گفتم که خدمت که نه نرفتم. همینو رفتم خونه فکرم درگیر، صبحش دفترچه رو پست کردم. صبحش پست کردم دم حسین، حالا باعث شد من این دفترچه رو پست کنم. حالا من خدمتم رو رفتم اومدم و الان 15-20 تا کنسرت گذاشتم. حسین هنوز خودش کنسرت نذاشته، هنوز عشق نداده اونقدر بیاد ببینیمش عشق کنیم دیگه. و تو سربازی میدونستم محمد رضا شایعی؟ تو سربازی تو آموزشی مثلا یکی دو بار راجع به خودم با یک دو تا از سربازا مثلا میشستیم حرف زدیم، چطوریه به نظرت؟ گفت ببین نیارو نمیدونم چرا صورتشو نشونه، فکر کنم قیافش خیلی زایه است.
مثلا اینجوری صحبت می‌کردن، این سربازا ازشون میپرسیدی؟ بعد آهنگامو می‌ذاشتن و اینا. توی دوران یگان تو سردوشی یکی از سربازا یه بار آهنگم پلی بود، گفتم این کیه؟ گفت نمیشناسی؟ گفتم نه. گفت سلطان. اینو قبلا هم گفتم که مصاحبه. گفتم یعنی ابیه؟ گفت نه بابا شایست و اینا. راجع به خودم از خودم تعریف می‌کردم، خیلی به حال می‌داد. آره خداییش. آخرش فهمیدن که تویی خودتی؟ یکی دو هفته آخر یه دونه سرباز صمیمی دوستم بود، بعد به اون گفتم، مثل که بقیه هم متوجه کرد دیگه. اون یکی دو هفته آخر فهمیدن و اونجا اونقدر اوضاع وخیم نشده، اتفاقا بهتر شد دیگه، تموم شده رفت دیگه. آها، یعنی خیلی تحویلت گرفتن و احترام زیاد و اینا. راجع به خانوادت صحبت کردی اول گفتگو، یه خوره بازش کنیم. بعد من این 11 تا 18 سالت هم دوست دارم یه خوره برام توضیح بدی، اصلا چی میشه که عاشق رپ میشی؟ من 11 تا 18 سالم، 11 تا 15 16 همینجوری تو مدرسه راهنمایی بودیم. MP4 رفیقم اون زمان یه چیزی بود مثل این، یه حالت بله یادم. MP4 بود، این بهش هندزفری وصل می‌شد. اومد تو گوش من گذاشت، یا گفت هر کی که شلوار بگی بپوشه که نمیخونه. یا دیدم صدای سروش شکست بود، آهنگش با سامان. من اینو گوش دادم، اصلا چرا مدلش اینجوریه، چرا اینجوری میگن کلمه‌ها، چقدر آزاده. یعنی چجوری بگم، اون دوست دارم بمون کنارم من یه بیقرارم نبود، پاپ نبود. بعد اگه نباشی پیشم دیوونه میشم نبودش، یه ذره راحت تر بود، ادبیات عامیانه تری بود. بعد من پول تو جیبم کم بود، یک دو روز پولامو جمع کردم، رفتم اون موقع کلوپ میگفتن، رفتم کلوپ محلمون، حتی مشورت هم گرفتم از رفیقم، آقا من برم سی دی رپ بزنم پول تو جیبم حیف نشه. رفتم سی دی رو زدم اومدم. من تا قبل اینکه بخونم، یعنی اون موقع که رپ گوش میدادم، تا همه رو حفظ بودم. یعنی یه یارو 5 تا آهنگم داده بود، من حفظ بودم، همه رو حفظ بودم، عشقشو داشتم. بعد نمیخوندم، میگفتم رپ پرچمش میاد پایین، من بلد نیستم بخونم، انقدر عاشقش بودم دیگه. تا رفت جلو، یه بار هم کلاسیم دبیرستان گفت بیا بریم شعر این آهنگو عوض کنیم، یه آهنگ از سروش بود. رفتیم عوضش کردیم، اومدیم فرداش اومدم دیدم اون 2 تا بیتشو کلا عوض کرده، من کلشو عوض کرده بودم. گفت تو میتونی ها، این تو میتونی رفت تو مخ من شروع کردم نوشتن و اینا. بعد تو یه مصاحبه دیگه میگه آقا بگو اسمتو، من با یه اسمی شروع کردم خوندن. بعد اون تو مصاحبه اسممو نمیگفتم، رفتم تو لیست اسامی آریایی، گفتم دنبال اسم گشتن و پیدا کردم برسام. حالا حق دارید بخندید، این خیلی بخندید، ولی اسمم انتخاب کردم برسام. یه دو سه تا آهنگ دادم، گفتم محمد رضا با این خراب کردی، با این اسم خراب کردی، یه اسم دیگه بذار. نشستیم با رفیقام تو پارک، دوست داشتم بر وزن فاعل باشه، دو بخشی باشه و اینا. یکی از دوستام گفت شایع، گفتم خودشه. شروع کردم و پول نداشتم، میرفتم سر کار. چند سالته الان این سر کار رفتن؟ سر کار رفتن از 16 بابام گفتم دیگه نمیخواد بهم پول بدی. بعد چون تو رپ ها، اصلا تو رپ یه سری چیزا به یاد میده، مثلا همین که خودمون رو پای خودمونیم، اینجور چیزا خیلی آموزشای باحالی هم داره رپ. یعنی میگن خیابون فقط دعوا و ایناش نیست، رو پا خودت وایسادنه. من توی آهنگم میگم بابا مسئول مسئولیتام نیست، هر چیو خواستی هر چیو نخواستی، اگه یه روز دنگ خرجیتو نداشتی بابات مسئول مسئولیتات نیست. همون سن کمم رفتم دستم برسه به دهنم، تنها چیزی که از بابام میخوام عشق، فقط من برای بابام بنز میخرم. حالا اینو میم کردن، محمد رضا واسه باباش میم خرید، میگم برای باباش بنز خرید، محمد رضا واسه بابات بنز خرید. حالا کی این حرفو میزنه؟ یارو واسه باباش ساندویچ نخرید، برای بابات بنز خریدی. داشتم چی میگفتم؟ آره، شروع کردم رپ خوندن و اینو، گفتم دیگه میخوام بیام شروع کنم. با چی؟ با اسم شایع کار میکردم. ولی آقا مثلا یه ماه که کار میکردم، پول اون یه ماه هزینه‌اش میشد بتونم باش یه دونه آهنگ درست کنم. 70,000 تومان بدم به سایت پخش کنه، 80,000 تومان بدم به استودیو، 50,000 تومان بدم اون عکس آهنگمو درست کنن. حالا اینا دونه دونه مثلا میشد 400,000 تومان حقوق من. گفتم آقا چیکار کنم چیکار نکنم، من که پول ندارم بیام هی ترک بخونم، هی بدم به سایت‌های خفن پخش کنن یا بدم با آدمای بزرگ بخونم و اینا. گفتم بذار اسم آهنگمو بذارم دانلود نکن، که مثلا مغزم 17-18 سالش شد دیگه، که مثلا یارو راغب شه بیاد دانلود نکنه دانلود بکنه. بعد سروش آهنگ داد یه روز خوب میاد. من گفتم چیکار کنم چیکار نکنم. یه آهنگ دادم یه روز خوب میاد علامت سوال. بعد خب این دانلود گرفت.
اونم به سروش دیسیا مثلا چیزی نکردم. سروش گفت یه روز خوب بیاد، من گفته بودم نمیاد. بعد قلم من رو دیدن، مثلا احساس کردم واسه بچه 17 18 ساله باحاله. اون زمان یه رادیویی بود گپ گپ، یکی از مثلا عنصرهای رپ که اون موقع خیلی تاثیرگذار بود، رادیو مال اون بود. گفت این پسر رو هر کی پیدا کنه جایزه داره. دیگه رفتم پیششون و استودیو و سایت و اینا دیگه دونه دونه مجانی شدن و دیگه کار رفت شد. خب خیلی وسط حرفات سوال دارم. خب یعنی اینکه چی مثلا این دفعه به سوال اصلا نرسیم، انقدر حرف میزنم. نه دارم کیف میکنم. اینکه گفتی رفتم سر کار چه کارا کردی و این حرفا، ولی چون پرسیدم ازش ذهن مخاطبمونم درگیر شده. دونه دونه کارامو پشت هم بگم. کارامو بپرسی؟ نه می‌خواستم راجع به خانواده‌ات بپرسم. کاراتو بگو بعدش راجع. اول از همه من زیاد میرفتم گیمنه. تو کلوپ محلمون وایسادم کار کردم. مثلا ساعتی 2000 تومان بود. تو کلوپ محلمون که کار می‌کردم، صاحب مغازه که آشنا هم بود میگفتش که آقا به ازای هر 10000 تومان که تو کار می‌کنی 1000 تومانش مال توئه. این گذشت. وقتی که اومدم دیگه بیام تو رپ، رفتم روزنامه رو وا کردم، ولی آقا شروع کردم دنبال کارا گشت. ساندویچ زن گفتم خب اینو که هیچ. به یه خیاط حرفه‌ای نمیدونم فلان، هر کسی باید یه مهارت رو باید داشت. بعد دیدم لای اینا اون کسی که مهارت نمیخواد همون تراکت زدن است. من رفتم تراکت زدم و کارم اونجا شروع کردم. بعد این انقدر نامردا کوله رو سنگین میکردن، دیدم در وسع بدنیم نیست اصلا، نمیتونم بکشمش. گفتم آقا سینا صاحب مغازمون تو دوشک فروشی اسمش آقا سینا. گفتم آقا سینا من تو مغازه وای میستم، دوشک میفروشم دیگه. 10 صبح تا 10 شب. این بعدیش این بود خیلی تایم زیاد بود کل روز. 10 صبح تا 10 شب یه ما هم وایسادم. گفتم آقا سینا من اینجا هم نمیخوام وایسم، اگه میشه من برم تو قسمت حمل و نقل، تشک‌ها رو ببریم با وانت می‌بردیم مینداختیم رو تخت خونه. رفتیم یه چند بار یه بار علی آقا جات خالی که نه، بردیم بالا 20 طبقه بردیم بالا، گذاشتیم رو تخت یارو. گوش بده، انعام میدادن اینا، انعام میدادن. یاری اومد گفتش که شما 2 نفر بیاید اینجا. ما هم رفتیم اونجا. گفتش که یه 1000 هستش، اینو بگیرید نصف کنید. گفتم بابا نشکنی حالا 1000 تومان که دیگه این حرفا رو نداره. دیدم نمیصرفه، دوباره رفتم تو تراکت زدن و همون رو ادامه دادم. و دیگه بخوام این کارا رو بگم ولی عمده‌اش تراکت بود دیگه. یه بار دیگه زینم بگم. رفتم چیز گفتم بذارم دست فروشی کنم، آقای خودم باشم، خودم بخرم خودم بفروشم. رفتیم علی آقا اسپری خریدیم از بازار، 7000 تومان داشتم، 10 تا اسپری خریدم دونه 700. اومدم جلو مترو صادقی، ما خونمون نادیا شهر بود، اینجوری ساکو بند کردم. بعد اسپری اول فروختم 700 خریدم، دادم 1500. گفتم عمرزا راه رو پیدا کردی، تموم شد. دومین اسپری 10 دقیقه بعد دومی رو فروختم. گفتم خودشه، دیوونه میرفت که از صبح تا شب سر کار. تو فکر فروش سومین اسپری بودم، یه چک توشم. یهو برگشتم دیدم چی شدم، شهرداری وسایلامو گرفت رفتم اونجا، هم خوردم به سنگ، برگشتم دوباره تو تراکت. کار تراکت بوده. راجع به خانواده‌ات صحبت کردی، گفتی خیلی مذهبی بودن، چجوری راضی شدن؟ من میخواستم رپ بخونم، مامانم خیلی به تحصیل مصر بود، بابام کارش آزمایشگاه بود، تکنسین آزمایشگاه میگن، لغتش چه ذره آزمایشگاه بود. بابام گفتش که آقا من مامانتو راضی میکنم، چون درسی هم واقعا خوب نبودم، یعنی امیدی نبود. هیچی. من تا سوم نمایی 18 و نیم معدل، بعد با زحمت پدر و مادر دم به دقیقه تو زحمت معدل 18 و نیم رفتم سوم دبیرستان. فکر نمی‌کردم همچین چاه گودی باشه دبیرستان. اول دبیرستان بابام از کارنامه رو گرفت معدل 13. معدل 13 بابام یه نگاه کرد، چون اونجا آدمو خیلی وایساده بودن نزدتم، یعنی معلوم بود می‌خواد بذاره زیر گوشم. رفتم دوم دبیرستان، مدرسه غیر انتفاعی ثبت نامم کردن، واقعا برکتی مدرسه غیر انتفاعی علی آقا. نمره میدن؟ من قشنگ یادمه 20 تا سوال فیزیک و 3 تاشو نوشتم شدم 17. قشنگ یادمه. معدل 12 خورده غیر انتفاعی دوم دبیرستان تموم شد، سوم دبیرستان زد بیرون علی آقا. بابا اومد خونه کارنامه رو گرفته بود، گفتم رسید خونه، گفتم که سلام بابا جون چه خبر دیگه؟ گفت 11 تا. گفتم یه دونه افتادم بابا. گفت نه 11 تا افتادی. گفتم معدلو 7 و 77. 7 و 77. بعد
بابام یه نگام کرد و اینا، سعی کردم سریع از خونه برم بیرون دیگه، چون میگن موقعی که عصبانی خیلی کاری انجام نده، می‌خواستم بابام تو اون موقع کاری انجام نده. بعد دیگه همین دیگه این وضعیت درس. بعد 2 سال رفتم مدرسه شبانه واسه اینکه اشتغال به تحصیل بگیرم که گواهینامه بگیرم حداقل با ماشین بابام برم بیرون. تو اونم موفق نشدم، رفتم خدمت دیگه. 2 سال رفتم این دانشگاه یادگار امام سمت شهر ری. بعد آلبوم بزرگ زد بازی اومده بود، این آلبوم انگیزه میگرفتم که مدرکمو میگیرم. خدا مدرکمو میگیرم در کنارش رپمو ادامه میدم. مدرکو که نگرفتم دیگه، رفتم سربازی دیگه. بعد حالا اینم بگم، رفتم سربازی سال 90 96 سال 94 رفتم سربازی. این لالوه گذشت دیگه محکوم بودم برم سربازی که چیز میشی که یه حالت میشه که باید خدمت رو بری، اشتغالم چی میشی. رفتم سربازی 96 برگشتم. رفتم دوباره راهنمایی رانندگی. افسران گفت باید کلاس‌ها رو دوباره بگذاریم. نشستم پیش افسر. افسر گفت 96 این 6 سال کجا بودی؟ گفتم که واقعیت من ارمنستان بودم. موقع حسین چون ارمنستان بود همین کشور بلد بودم. من ارمنستان بودم. گفتش که واحد پولشون چی بود؟ گفتم من اونجا پول خرج نمی‌کردم. دیگه شب فردا بودم آقا من یه کس دیگه نمیخوام، پیش اون دیگه شرفم رفته بود دیگه اینجوری. هیچی. پس بابا و مامان مخالف رپ بودن. چون میگم شوکم نشون میداد، ما رو شطرنجی نشون میداد، در صورتی که واقعا اینجوری نیست. ما هم مثل همه شب یلدا دور هم جمع میشیم، ما هم مثل همه سر سفره پدر مادر بزرگ شدیم، ما هم یه شاخه از موزیکیم. عقاید خاصی دارن و اینایی نیست. متوجه. بهرام هم چون گفتی الگو توده، دوست داری به بهرام فیت بدی؟ 100%. ممکنه اتفاق بیفته. اصلا من تا همینجا هم با هر کدوم از بچه‌ها فیت دادم، دوست داشتم و باعث افتخارم بوده. دم همشون هم میگم که پذیرفتن، افتخار دادن، با من فیت دادن، همکاری کردن. میدونی یه سریا میان میشینن ما نمیدونم فلان، من اونجوری نیستم. همه به من حال دادن، اومدن کنار من بودن، باعث قوی تر شدن من شدن. 2 تا رفیق دارم که تو لحاظ ظاهری کمکم کردن. 2 تا رفیق دارم که به شخصیتم کمک کردن. 2 تا رفیق دارم که تو جاهای سخت دستامو گرفتن. 2 تا رفیق دارم که وقتی بدهکار بودم بهشون زنگ زدم. تکی که آدم نمیشه اینجوری. آفرین. البته با AI یه آهنگی درست شده با صدای شما و سروش و بهرام. این منم، جدی میگم. منم آهنگ منه. آره اون صدا رو گذاشتن فیت این شکلی شد. ولی بامزه است. خیلی خاطرات جالب و بامزه‌ای داری. میدونی مهم چیه؟ مهم اینه که از نظر من مهم اینه که محمد رضایی که یه روزی میگفته من اعتماد به نفس ندارم، الان انقدر اعتماد به نفس داره که اون روزا رو راجبش شوخی میکنه، میگه شرایطم چی بوده و امروزم میگه که ببینین من از اونجا اومدم. این خیلی جسارت میخواد، خیلی شجاعت میخواد. ممنونم از شما. واقعی دارم بهت میگم، یعنی دمتم گرم. چند تا شعراتو بخونم بگی که کدوم شعراته. به جملهش کردیم. یعنی رپ جملهش که من باید بگم کدوم جمله‌ام که رپشو بگم. بفهم. شاعر در این شعر به بلوغ زودرس اشاره میکند. او اذعان دارد که خیلی زود وارد بازار کار شده و در فضای محل زندگیش که خندیدن ممنوع بوده است آچار به دست گرفته و کار کرده. او همچنین در چه طرز نوشته. میگم بزرگ شدم زودتر به ناچار، دست به آچار تو محل مخند قاچاق، هرو دست یکیمون دستبند آجان، ماشین مینداختم دو کله باچار. آهنگ استثنایی. بله درست گفتیم. ما مرد شدیم زودتر به ناچار، شعرش هم که اینجا ما داریم. شاعر در این شعر ادعا دارد که با همه بوده، با بیپولی ها، با خوب ها، در جوب ها، اما شبیه هیچ کدام نبوده. میگم تو خیابونا بودم، با بیپولا بودم، با خوبا بودم، با اونا که خودشونو با کارد میخارونن تو جوبا بودم، اما من اونا نبودم. من با همه اینا گشتم ولی من اون آدمی که خودشو با کارد میخارونه و تو جوب بوده و اینا نبودم. محمد چون گشتم، تجربه همه چیزو دارم به نظر خودم. چون گفتی که همه اینا رو باشون بودی و دیدی، من یه خورده راحت بپرسم ازت. یعنی تجربه اعتیاد داشتی؟
چه ربطی داشت؟ چقدر یهو. خب آخه میگه همه اینا بودم دیگه. تجربه اعتیادم داشتم. ببینید من اعتیاد نه اینکه مثلا چرتی بودم یا کنار جاده فرهزاد کارتون خواب بودم. الان خیلی از اعتیادا رو اعتیاد نمیدونن. یعنی همین چیزی که تو مهمونی‌ها هست، همین چیزی که الان داره روزمره استفاده میشه. منم مثل همه هی دیدم اعصابم داره ضعیف‌تر میشه، هی دیدم استرسم داره بیشتر میشه، هی دیدم صبح که پا میشم با دلهوره چرا بیدار میشم، شب که میخوام چرا اینجوری قلب میزنم خوابم نمیبره. اینا میشه اثرات همون چیزا. هم فکر می‌کنن مثلا اعتیاد قرار اینجوری شی، ذهنت کم کم بدبین میشه، ناخودآگاه تصمیماتتو نمیتونی قوی بگیری، ثباتتو ازت میگیره. همینا کم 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 داره تو رو تحلیل میده دیگه. آخه یه جوی هم ایجاد شده که انگار کسی که نمیزنه بی کلاسه. اصلا دیگه چیزه، الان دیگه تعارف نمیکنن، میدن دیگه. اصلا تعارف شما میزنی نیست، میده. بعد من دیدم واقعا تو اذیتم، تو عذابم، یه جاهایی که خیلی بیشتر. یه رفیقی داشتم علی آقا خیلی فاصله گرفت و از ما، از هم قماشای ما بود، از همین کارهایی که امروز الان 85% میکنن ما هم میکردیم، اونم داشت میکرد. مثلا چش خط و نمیدونم بطری و فلان و من دیگه تو این سن کشششو ندارم، دوستش هم ندارم، چون میدونم چی کار میکنه باهات. یه آدم کوه انگیزه رو میبینی فست نشسته، اصلا کاری نداره با دنیا. کم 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 این دوستمون یهو دیدم فاصله گرفت، 1 سال 2 سال نه زنگ میزنه نه چیزی. گفت نمیخوای بیای؟ گفتم کجا؟ گفت من این سری جلسه ها میرم، گذاشتم همه چیو کنار، یعنی کنترل بر خود و فلان. گفتم چه جلسه ای؟ گفت NA. من همیشه تو پارک ها میدیدم چادر زدن، مثلا یه سری آدم دست میزنن دورم، میگفتم نه اینا بو میدن. بهشت خداست علی آقا، میگم به جون مادرم بهشت خداست. چرا؟ آدمی که از راه رسیده، اعتیاد داشته، حالا اونایی که خیلی شکستن تو این موضوع، خیلی شکستن، همه چیز از دست دادن، خانواده کارتون خواب شدن، از در میاد تو یه جماعتی میان برای بغل کردنش. خوش اومدی، شماره تلفن رد و بدل میکنن، زنگ بزن هر موقع احساس کردی تنهایی، زنگ بزن هر موقع احساس کردی دوباره میل به انجام این کار اشتباه داری، زنگ بزن، ما میایم، هستیم. 3 صبح 4 صبح 5 صبح. من با حال خوشی نرفتم تو این جماعت و رفتم دیدم بزرگترین نویسنده‌های تاریخ اون تو هم. هر کدوم یه زندگی یا واسط روایت میکنن که دیوونه میشی. حالا من که بعد یه سری اخلاقا رو که میدونی تو میبینی از رو هم پرینت گرفتن آدمایی که مثلا چیزی حالا استفاده میکنن. یه سری اخلاقا شبیه، مثلا AA داریم برای ترک الکلیا، NA داریم برای ترک اونایی که مواد مصرف میکنن. و لطف خدا این جلسات میگم بهشت خداست. خوش به حال کسی که از این صندلی‌ها نصیبش شه بتونه بره اونجا. چون ببین کار تراپیست و قرص و ترک اعتیاد، یارو میری پیش تراپیست، خب سیگار میکشی؟ گفتی نکش، دمت گرم، دستت در نکنه، نکشم دیگه. اینجوری نیستش که بابا داش. میری اونجا همدردن همه با هم، کم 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 میذارن کنار. حالا میگم واسه ما اون شدت نبود، همین چیزای روزمره‌ای که همه استفاده میکنم، ولی احوال منو خیلی ناخوش میکرد. خدا رو شکر که الان بیشتر دوست دارم، میدونی احساس میکنم. یه چیزی رو بهت بگم، من که این چیزها رو استفاده میکردم یه احساس بدی بهم دست میداد. میدونی چه احساسی؟ احساس میکردم که خلق خدا رو من خودم معجزه خدا میدونم، چون یوم میام راجع به چیزی شعر مینویسم، راه میرم، حس میکنم، مهربونی میکنم با آدما، دارم از بین میبرمش. عذاب وجدان میگرفتم از این تحلیل دادن خودم، عذاب وجدان میگرفتم، واسه همین بیخیالش شدم. این جلسه ها هم ببین کدوم به کدوم دور میتونم بگم. این دور میتونم. اگه بریدی و احساس کنی هیچ راهی نداری، حرف من ممرزاری که به نظرم رفیقتون بودم تو این سالا تو آهنگامو گوش بده. الانم که کلا تمام ورزشیه دیگه، سر و مرو گنده سر حال. خدا رو شکر، خدا رو شکر. چه عجیب. توی آهنگ یه چیزی خیلی ممنونم. امکانات بیداد بی‌نظیره. تو قهوه نخواستی؟ من نه، قهوه زیاد دوست دارم. خب توی آهنگ نوشتیش اینو؟ آره این حال تو؟
من یه آهنگ دارم به اسم اهل نااهلی. ببین الان جوون امروزی نمیاد بشینه گوش بده به تو که یه روزی ممکنه مشکل دیگه پیدا کنی، سیگار نکش، یا مثلا همه شدن درگیر مواد، قمار رو نمیدونم فلان. اینجوری کسی گوشت نمیکنه، یعنی اصلا حوصله‌اش نمیکشه جوان امروزی. من یه آهنگ دارم اهل نااهلی، از روز اولی که سیگار کشیدم میگم که شدم اهل نااهلی وقتی به اراده بی‌ظرفیتم دود تو دست بچه‌ها چسبید، دادمش تو، یادمه، دیدمه، دوست دارمش، دوزاری من اونجا افتاد دیگه، این رفیق هرچی پول خورد دارمه، فازشو داشتیم بزرگ شدیم، اگه این گوهی بدیم تو فوت کنیم، الکی الکی سیگاری شدم. من اصلا به این حرفا نمیخواد گروه کنیم. یه نخ شد، دو نخ، دو نخ شد پاکت، شدم اون که سیگار همیشه لا انگشتاشه. دید همه دوستا این آباب دوست داشتن. اینجوریه داستان. بعد میگم جمله آخر میگم که میگن همه چی رو باید تجربه کنی، همه چی رو نباید تجربه کنی. داداش نکن. وقتی مزدش رو نمیدونی هوس هم نمیکنه دیگه، ولی وقتی مزدش رو میفهمی ممکنه هوس کنی. حالا راجع به این صحبت کردیم، ممکنه الان این مخاطبا بگن که دو تا نکته، یکی این که رفتی NA میشناختنت یا نه، دوم این که خجالت نمیکشی که راجع بهش حرف بزنی. ایول که همین رو خواستم بگم. خواستم بگم مثلا میپرسیدن مثلا میری NA، مثلا یه آدمی هستی که میشناسنت، تقریبا اکثریت دیگه میشناسنم، دم خدا گرم، مثلا خجالت نمیکشی مثلا از اون جلسه یوم میای بیرون؟ ببین اولا که من یه ناراحتی دارم راجع به این موضوع. مثلا من یه جا میرفتم جلسه، توی سرامحله بود، آمفی‌تئاتر بود، یه دونه استیج داشت. خب جلسه یه منشی داره، یه گرداننده داره، یه خوش آمدگو داره، از در که وارد میشی بغلت میکنه خوش آمدگو. خوش آمدگو حالا یه کیه؟ صاحب کارخونه است، گذاشته کنار به واسطه همین بچه‌ها، به واسطه همین کلاس‌ها، قدردان این کلاس‌هاست، تا سر خم میشه جلو بقیه درداش. مثلا یا این مدیر عامل کارخونه است، یا این یه آدمی که داشت با به خدا قسم نمایشگاه ماشینی هر روز با یه ماشین میاد. فکر نکن همه آدمایی ان که شکستن و داغون شدن، همونا هست، همه چی هست، همه چیز میبینی خانم و آقا. توی سرای محله بود این جلسه که من میرفتم. بعد همه محله ها داره، صبح تا شب هست، هیچ جای بهونه آوردن کسی که بخواد بذاره کنار واقعا بره تمومه. بعد میگم بهشت خداست، اونایی که واقعا دوست دارن عوضشن برن ببینن چقدر خوش میگذره. از 1000 تا مواد رو با هم مصرف کنیم به اون حال نمیرسی. بعد به هم گفتن خجالت نمیکشی مثلا؟ داشتم اینو گفتم، ببخشید من فکر نکنم. یه سالن آمفی‌تئاتر بود، اونو گرفتن کردنش یه کلاس از بچه‌ها اینجا که من میرفتم. بعد اونم گرفتن فرستادنشون تو پارک. آخه چرا؟ مگه اینا که دارن سعی بر تغییر میکنن، که دست کمک میکنن، تو کشور خیلی پیشرفته بهترین جاها رو میدن به این افراد. می‌دونی چی میگم؟ بعد به من گفتن خجالت نمیکشی؟ گفتم من اون موقع که این اشتباه رو میکردم خودم عبه میبردم، خجالت نمیکشیدم. الان که ترتمیزم اومدم اینجا عوض شم، به درد بخور باشم برای زندگی، خجالت بکشم؟ نمیفهمم حرفتو. خب بریم ادامه شعرها. چند تا شعر دیگه پرتقال بخور. ببین لاکچری بازیه دیگه، طبیعیه زیاد. در این شعر شاعر با قیافه خودش خیلی حال میکند. او از انگور به عنوان میوه مورد علاقهش یاد میکند و همچنین به سلامت قبلش اشاره میکند و در آخر از خدای خود تشکر میکنه. علی آقا من یه آهنگ میدونم کدومه. یه آهنگی دارم به اسم بابا به به. یه روز صبح پا شدم از خواب، تو همون روزای تغییرم بود، اول روزای تغییرم. بعد آفتاب میزد تو اینا، من نوشتم یهو بابا به به چه رنگی، عجب آفتاب قشنگی، زندم جایزه استیم، همین نقطه است جای اصلیم. خوبتر از همیشمم، نه شبیشونم نه شبی منن، نه سلیقه‌شونم نه سلیقه من. بازیا پس مال اون حالاست. بابا به به. چکریم. دمت گرم. شاعر در این بیت از خجالت خود نسبت به حضور در وسط مجلس سخن میگوید. او به مدل مویش چه کدوم شد؟ میگم اون وسط جا منم خالی کنید، برای من بعد با مدل مو تایسونی، شاید منم پام سوری تا حالا نری تعریفش جایی کنی. اینونه.
چه بازی باحالی بود. اسپانسر برنامه بازی‌ها شرکت محترم ویتا بیوتیکسه. ویتا بیوتیکس محصولات خیلی خفنی تولید میکنه برای سلامتی شما، برای بچه‌ها، برای خانم‌ها و آقایون بزرگسال. همچنین محصولاتی که میتونه کمک کنه برای حفظ سلامتیتون و بسیار مفید هست برای اینکه ویتامین‌های مورد نظرتون رو دریافت کنید. حتما اسم ولمن و ولومن رو شنیدین، اما این فقط 2 تا محصول از محصولات زیاد ویتا بیوتیکسه. لطفاً همین الان برین صفحه اینستاگرامشون یا سایتشون ملاحظه کنین، ببینین چه محصولاتی داره که تک تکشون ممکنه مورد نیاز شما باشه و با فرمولاسیون درجه 1 و بسیار مفید و منحصر به فرد برای بدن. خب حالا راجع به کلی رپرهای عزیز صحبت کردیم، چون تو رپ مرسومه دیگه هر چند وقت یه بار یه بخشی مال یه کسیه. الان تو چی داری و تهران مال کیه؟ تهران نمیدونم مال کیه، ولی یه چیز رپ فارسی مال منه. قلم دلبر رپ فارسی مال منه. قلم دلبر که یه چیزی بنویسم مو به تنت سیخ شه. باریکلا. اینو قول میدم بهت. الان یه چیزی نوشتی منتشر نکردی، تو ذهنت هست بخونی ما دلمون بره؟ منتشر نشده، ولی یه بار قبلا تو یکی از اجراهای ذره‌شو خوندم. اسم آهنگ تورگیه. از یه ذره وسطاش میخونم براتون. برای یه رفیقم نوشتم. یه 2-3 تا از رفیقام از ذهنم گذشتن می نوشتمش. میگم یه تورگی میخوام 24 ساعته، بگه فقط وقتی اینجاست راحته، بگم قلب رفیق جان واسطه، میگذرم اگه ایران بابته. یه تورگی میخوام حق بده به من همیشه، حتی وقتی حق با بقیه است، یکی که یکی دیگه اما نگیرنش، دوباره قدم نزنم تنها ولی است. یکی که زدم بزنه هر جا میره منم ببره، حرفم حرفشه، حرف اون حرف منه، حالا چپم هر چقدر، چپش هر چقدره. یه تورگی میرسه به ما. بله به ما تورگی رسیده، اینجاست تو موبایلش هستن، حواسش نیست. آره به هممون یه تورگی میرسه واقعا. دمت هم گرم. خیلی خیلی بامزه است این تورگی. خیلی خیلی ممنونم که خوندیش. شکرم. ممنون گوش شدی. عزیز دل، شما از یعنی اولین خواننده‌ای بودی که آلبوم تولید کردی و آلبوم فروختین و این قصه؟ تو رپ فارسی اولین بار که رضا پیشرو دیگه انقدر آسی شده بود، چون ما کار میکردیم. من که اصلا روز اولم شروع کردم فکر می‌کردم درآمدی نداره. رضا اولین حرکتی کرد ولی پک درست نکردم. فکر کنم اولین بار سروش این کارو کرد که رفتن خودشون با دست خودشون به مردم دادن. ولی اینکه بخوایم یه ذره بزرگترش بکنیم، درگاه بذاریم و بفروشیم و اینا، بله ما کردیم و با 1000 سختی پست برامون نمیفرستاد. گفتن این محتوا مجرمانه است و مثلا یه بار پولمون رو خوردن، پست پولمون رو نداد. یه بار دیگه توسط یه سری ارگان‌های دیگه بالاخره پست کردیم، رسوندیم دست بچه‌ها و اینکه دمشون گرم پشتمون در اومدن، چون این یه هنر مستقل پشتیبانی نمیشه. من میگم حالا که پشتیبانی نمیشه حداقل سنگم توراش نندازن. یعنی مثلا پست اونجا که مثلا پول ما رو نداد، اون بسته هامونم نداد، واقعا من شکستم. چون یه ذره اون پولی هم که از اون آلبوم اون یه سال زحمت در آورده بودیم همش رفت برای آسیبایی که خورده بود، صدمه‌ای که کلی اذیت شد. تا برم سوال بعدی، قبلش به من بگو که راجع به فوش تو بعضی از آهنگات فوش میدی و چرا؟ الان همین الان براتون این اهل نااهلی رو خوندم. ببین میگم که حس می‌کردیم بزرگ شدیم اگه این گوهی بدیم تو فوت کنیم. اونجا بگم سیگار رو بدیم تو فوت کنیم مثلا اون تاثیر رو نمیذاره. خب گوه دیگه. منظورم متوجه میشین؟ یا مثلا نمیتونم بیام بگم که یه جایی باید بیام یارو رو جلو تو فیلم سینما جلوش مادرش رو میکشن، یهو یارو میره میگه نامرد تو میگی مادر تو جلوت بکشن یا فوش مادر میگیره.
دیگه باید یعنی یه موضوع دارک و یه جوری تعریف میکنه هممون میخندیم. نامرد که نمیگی دیگه. خب کنسرت میذاری تو کشورهای مختلف و ناچار تو کشورهای مختلف، تو کشور خودمون نه. و خیلی هم استقبال میشه از کنسرت ها. استقبال میشه، یه سری حرفا که راجبش میزنن میشه بگم. آره منم میخوام بگم. منم میگم تو بگو ببینم. یه پستی دیدم تو اینستاگرام علی آقا میگفتش که زده بودن که شاخه آهنگاش برای، حالا خب منو بیشتر بچه‌های لحاظ مالی ضعیفتر بیشتر با هم ارتباط میگیرن. چرا؟ چون خودم همونجا آمدم اونا رو بیشتر توضیح دادم. الان تو آهنگام شاید دو سه تا چیزی بگم که ربطی به اون زمانم نداشته باشه. خب بالاخره اوضاع عوض شده. میگن محمد رضا آهنگاش برای این قشر بعد میره واسه پولدارا کنسرت میذاره. داداش اینجا به من اجازه نمیدن کنسرت بذارم. از 16 17 سالگیم تخیل کردم، رویا کردم که یه روزی این همه قلبی که به دست آوردم برم ببینمشون. حالا بهم پیشنهاد میکنن، میرم توی کشور دیگه بهم حق این اجازه رو میدن که برم اجرا کنم. اونایی که دوستشون دارم و این همه سال دلشون رو بردم میان برامو میبینم. 1 2 خودم که تا حالا هیچ جای دنیا رو ندیدم، این موضوع داره برام پیش میاد. راست و حسینی شو دارم بهت میگم. 3 عقده‌های وجودیم دونه دونه داره ازش کم میشه. تو بودی تو این شرایط نمیرفتی، میگفتی نه من نمیرم. نه دیگه اینجوری نیست دیگه. منم یه آدمم دارم بالاخره بخش درآمد آره. هم داره. این نیستش که من برای یه قشری مثلا ابد و یه روزو فیلم دردناکی تو الهیه نمیبینم، مثلا فیلم پیانیست تو فرمانیه نگاه نمیکنم، فقط تو مناطق نمیشه که. منم برای این قشر خوندم ولی خب دیگه رفتم اونجا اجراش کردم. قیمت بلیط‌ها داخل انتقادشون اینه که تو خارج خیلی بالاست. حالا برای مثال من اینم یه توضیح بدم. برنامه‌گذار علی آقا میاد به من میگه که آقای اشتای شما میای فلان جا مثلا میای مسکو انقدر هزینه من به شما میدم برای یه شب اجرا. مثلا من اینو به خدا قسم دروغ ندارم بگم، خدا عزیزترین کسامو ازم بگیره ای جایی بخوام بگم، خدا نگرشون داره. مثلا میگم بلیط گیرم. من هیچ وقت با برنامه‌نویس صحبت نمی‌کنم بلیطو چقدر می‌خوای بذاری، یعنی اصلا احساس کنم به من، یعنی تا همین چند وقته پیشم فکر می‌کردم به من مربوط نیست، تا وقتی که یه همایشی پیش اومد حالا راجع به اون حرف بزنیم، یه سمینار کف تهران قیمتا رو چند می‌ذاری. خب مثلا برنامه‌گذار پیش خودش میگه فکر کنم طرفدارای اینو خیلی دوست دارن چون بهم خیلی دایرکت دادن که این کنسرتش باشه تو شهر. میاد پیش خودش این فکر می‌کنه یهو قیمت بالاتر می‌ذاره، یعنی از من استفاده می‌کنه برای فروش بیشتر خودش. من تو این جریان نبودم. یا مثلا 2 سال پیش ما شده بود بلیت شایع 60 میلیون تومان، $1000، 50 میلیون تومان، موقع 50 بود، $1000 50 میلیون. آخه کدوم دیوونه یه نفر میاد وایس اونجا 50 میلیون تومان پول بده؟ 50 میلیون پول یه میزه، رزرو یه میزه که 6 نفرم روش میشینن و یه سری دیتیل داره، میز پذیرایی داره. اینو چندین بار توضیح دادم. این حاشیه‌ها رو اصلا نمی‌دونم واسه من بی حاشیه چرا درست می‌کنن. و بعد فکر میکنی که اگر یک روزی در ایران کنسرت بذاری باز گرون میفروشی بلیط تو؟ نه آخه اون موقع هم باز برنامه‌گذار ایرانی دستیم میگیره، ولی اون موقع 100% به این عددا نمیرسه. الان بچه‌هایی که مثلا منو دوست دارن تا استانبولش میخوان بیان 4 روز برن یا 50-60 میلیون یورو باید بذاره زمین، دهنش سرویس میشه. یعنی مثلا من متوجه همین موضوع چیکار کنم. ولی من حتی برنامه چیدیم که وان ترکیه میگن زمینی میشه اومد، وان ترکیه یه کنسرت بذارم مثلا با کمترین حالت قیمتی که یه جمعیت اونایی که منو دوست دارن لطف کنن من بتونم بیان. ولی بعد هر کنسرتی خدا شاهد مثلا میرم تو دایرکت عکساشو میذاریم دیگه، مثلا شب کنسرت مسکو، عمان، نمیدونم دبی، اینا استوریاشو که میذاریم ریپلای میاد داشت من پس ما تو رو کی ببینیم. من خودم اذیتم از این موضوع. فکر کن مثلا تو تهران همیشه اینو میگم فکر کن میخوای بری کنسرت اجرا کنی تو تهران، ویز میزنی تا سالن کنسرت زده یه روب، نه اینکه هواپیما سوار شی بری یه کشور دیگه اون اندک آدمایی که اونجا تازه بیان عشق بدن بهت. ولی همین که داری بهشون فکر میکنی ارزشمنده دیگه، یعنی همین که میگی برای وان داری فکر میکنی یا جاهای دیگه ای ارزشمنده. عجب گیری افتادم، عجب چرا اینقدر به تو دور دادم، اصلا بر نمیاد خودت هم قسم باش، مراقب گرگان قسم، مراقب خودت باش، منو که نشناختی دورتو بشناس، دیوانه هی میکنم دور خورش باز، رفیق غم داره تو چشماش. بازیا
یه سری اصطلاحات وجود داره که از رپ تو زبون ما اومده، میخوام معنیش ازت بپرسم بگی هر کدوم چیه. اگه دوست داشتی هم میتونی به هر شیوهی که خودت دوست داری جواب بدی. نکس مثلا میگم نکس. گنگ چند وقت پیش یه استوری گذاشتم، اونم خیلی گرفتش انگار. توش میگم داداشی گنگ به اینکه اخ کنی و عکس با چاقو بندازی و نمیدونم منم کنی نیست. گنگ اینه که گوشی دست خواهرتو عوض کنی. گنگ اینه که خونه مادر یه شام توپل ببری بیرون، مامانتو یه مسافرت ببری. واسه من گنگی معنی رو میده اینکه به زندگی نبازی، بری به آرزوهات برسی، دور و بریاتو خوشحال کنی، آدمی باشی که وقتی حضور داری واسه همه دلگرمی داری. این واسه من میشه گنگ. دمت گرم. یه شعر خوندی، یعنی نوشته بودی اینو؟ یه دونه استوری گذاشتم. آره استوری گذاشتم. باشگاه بودم یهو آره زبان یهو اومد بیرون شعریم توی جمله استوری. وایب چی میشه؟ وایب من استفاده نمی‌کنم ولی میشه انرژی دیگه. میشه مثلا میگن چی وایب اینجا رو ندارم، به خود وایبش خوب نمیگم. نمیشه. من میگم فازش باحال نیست. فازش باحال نیست. رفیق قند علی آقا رفیق قند اصطلاحات رفیقای خودمونه. ما یه دسته رفیقیم که من اینجوری تعریفش میکنم که وقتی صد تو واسه رفیقت میذاری میبینه، رفیقت هم صدشو واسه تو میذاره تو میبینی. اینجوری نیستش که مثلا من میگم اون همون تورگی میشه رفیق قند. تورگی میشه دیگه. رفیق قندمه دیگه. فهمیدم. چند وقته که محمد رضای بی حاشیه یک حاشیه‌ای درست شده، اینو دوست داری راجبش صحبت کن؟ برای من یعنی مسائل شخصیته دیگه، زیاد شاید اهمیت نداشته باشه، جداییت از تیمت. اگه دوست داری راجبشون صحبت کنی صحبت کن، اگه نه که نه. علی آقا من یه روزی 3-4 تا آهنگ خونده بودم، با 1000 تا انگیزه اومده بودم تو رپ فارسی. پاگرد اول رو رد کرده بودم، رو پلا داشتم میومدم بالا، پاگرد اول رو رد کرده بودم، عرق کرده بودم، پاهم خسته. حسین بهم پیام داد. حسین بهم پیام داد گفت میای تو گروه من؟ با کله گفتم آره داداش چرا که نه، با نهایت احترام، دمت گرم داری این حالو به من میدی. حسین بود، من داشتم حال میگرفتم دیگه، من که به اون چیزی اضافه نمیکردم. حسین منو سوار آسانسور کرد، برد طبقه 8 پیاده کرد. یه روزی شد که گفتش که خب دیگه من میخوام اعضای جدید رو بیارم از گروه، برو. باز به درخواست خودش من از گروه رفتم. یه دونه عکس حسین رو گذاشتیم رو تاقچه، یه عکسی آماده کردیم. من موقع صورتمو نشون ندادم، من وایسادم جلوش اینجوری حالت احترام نظامی، از پشت عکس انداختن، ادای احترام بهش کردم، تو کپشن زدم اسم گروهمون کاغذ بود. مرسی از اینکه این سالا انقدر به من حال دادیم، باعث شدی من بیشتر بشم، پیشرفت کنم. حسین دمت گرم واسه من سر تو گذاشتی. رفتم از اون گروه. 1-2 سال بعد یه موقعیتی من و حمیدرضا جعفری منیجرم، یه موقعیتمون یه ذره بهتر شد، گفتیم بیایم با هم یه گروهی بزنیم. یه 2 تا عضو گرفتیم. به چشمای مادرم قسم که اگه من ریالی از اینا پول گرفته باشم بابت این گروه زدن و ورودشون و این. گفتم چیکار میکنم؟ من که کارایی که از دستم، من سرگروه بودم، اسپانسر نبودم ولی هزینه میکردم براش، از اسمم تبلیغ میکردم براشون، آهنگسازامو در اختیارشون گذاشتم، براشون آهنگسازی کردم، طراح کاورم براشون کاور زد، همراهشون بودم. حسین موقعی که من تو گروهش بودم خب عمدتاً ارمنستان بود، ولی وقتی که میومد تهران من 2-3 بار دیدمش. همیشه همراه اینا من بودم، همیشه بودم، هر موقع میخواستن بودم. آهنگ خوندیم با هم، رفتیم جلو. اول یکی از گروه هم رفت، گفتم میخوام برم تکی ادامه بدم. گفتم باش. رفت یه 2 تا آهنگ، 3 تا آهنگ، 4 تا آهنگ داد. 1 سال گذشت از جداییش، یهو دیس منو داد. 3 تا آهنگ، 4 تا آهنگ نگرفت. چیکار کنیم چیکار نکنیم؟ محمد رضا رو دیس میکنیم. من به تو جز حال چی داده بودم؟ خودت تو آینه با خودت حال میکنی؟ گذشت. مهیار از گروه من رفته بود مجوز بگیر، اگه غیر اینه بیا بگو غیر اینه. رفت واسه مجوز، برگشت. گفتم حالا که برگشتی باز خوش برگشتی، بیا تو گروه، فالو کن تو گروه، با هم دیگه برادری کار میکنیم. اون درصد بندیایی که اول اومده بودین تو گروه من گفته بودم خب تازه که میرسه ای که همه چی بهش نمیده که، یه سری پوانا رو برمی‌داری واسه خودت، بالاخره داری 1000 تا سرویس بهش میدی. برگشت. گفتم اون تو اون 2-3 سالی که بودین که هیچی واسه من نساختین، ببین الان اومدی اون درصد بندی رو ولش کن، با منیجر من مستقیم کار کن، همونجوری که من باش کار میکنم تو هم باش کار کن.
منم هم تبلیغ میکنم، هم اگه پیشنهاد مالی میشه سعی میکنم تو رو دخیل کنم، باهات آهنگ میخونیم، کارا رو میبریم جلو. با هم اجرا رفتیم، برگشتیم. چند روز پیش که من خبر جدایی دادم، یه آهنگی رو، یکی از سیاه‌ترین آهنگایی که معیار نوشته این راجبه، اسم آهنگ پسته. من روز جدایی آهنگ گذاشت پست. من پستم، من ممرزا بودم، تو اومدی حال، به تو حال داده به ما حالی نده، گاهی جای جواب نباشی جوابه، دیگه به ندرت میکشم از خلوت بیرون، چه گوی ساختم من دیرو، پشیمون شدیم هم مستیمون، این دل دریا لقبش دم دستیمون. علی آقا دیگه خستم، ای رو دست میزنه بهم زیر دستم، لطف معیانه با چش بستم، بهشون میرسیدم مثل بچم. از خودم ناراحتم علی آقا، ولش کن. عزیزی یه سوال دیگه بپرسم، حالا چون بحث دیسم شد. دیس شدی اما دیس ندادی، چرا دیس نمیدی؟ چرا دیس نمیدی که عجب سواله باحالی. علی آقا دیس نوشتم 2 ماه پیش، یه چند نفری هم در بر میگرفت. کلا میگن بهش چیز دیگه، بهش میگن رپ گیم، که 2 نفر هم دیگر. علی آقا من نوشتم، بعد یه سری الفاظی هم استفاده کردم، من نمیتونم اصلا تحقیر نمیتونم بکنم کسی رو، مثلا اینکه کوچیک کنم یارو رو. قلمش هم دارم علی آقا، میدونن همه، بلدم یه کاری بکنم که بچزه یارو. میگم الان من این تحقیره رو نمیتونم یارو رو اینجوری تحقیر کنم، اینجوری کوچیکش کنم، تو که معرفت هم نیستش اینا رو، چون ناخودآگاه این چیزی که پیش میاد یه تیمی میریزم به هم، یه خانواده احوال یه خونه بد بشه. میدونی من چه جوری میبینم قضیه رو؟ اینو شادی یادم داد، حالا راجع به شادی میدونم که میخواد ازم بپرسی. من یه موقع پشت فرمون قاطی میکنم، یهو به تاکسی داره کار میکنه، تو روز خسته 9 ساعت کار کرد، یهو یه داد میزنم، میگم چی کار میکنی؟ فلان فلان. رد میشم. اون لحظه زنش زنگ میزنه، اعصابش از دست من خورد شده، این به زنش چیزی میگه، خانومه به هم میریزه، به بچه چیزی میگه، بچه میره تو کوچه دعوا میشه. میدونی چی میگم؟ به خاطر همین حواسم هستش که مثلا چه جوری رفتار میکنم. بعد کلا همیشه وارد جمعی میشم دوست دارم یه جوری رفتار کنم، هم مثلا یادم مثلا 1-2 تا بچه تیمم میگفتن که شایع بودن تو حفظ کن. یه جا میریم، من همیشه میرسم یه جا میرم رو مبل شروع میکنم، سعی میکنم اول بخندم. شایع بودن، من اصلا میگم شایع میرم یه جا، یارو باید یادش بره موقع رفتم بگه محمدرضا چه قندی بود، حال کنه با من، بگه محمدرضا چقدر چسبید. شایعه رو که بذار واسه موزیک دیگه، با خودم باید حال کنی. من شایعه نیستم که من محمدرضا، شخصیتم به نظرم اونقدر دلنشین است که به خاطر اسمم و فالوورام و پیجم با حال نکنی. متوجه. خیلی چکرم عزیز دل. قبل از اینکه راجع به آهنگ چشمامی صحبت بکنم، راجع به با آهنگ ستون آخه خیلی مگاهیت شد چشمامی. من میخوام راجع به یه خورده بت صحبت کنیم. بت؟ آره، قمار و این شرط بندی و با سوال میخواید سوال نه میخوام تو توضیح بدی کاملا. علی آقا من سال 91 توی سری رفیق پیدا کردم که اینا میرفتن سر تیبلای پوکر و اینا. بعد من کلا میلم کنجکاویم به مسیرهای بد عالیه به خدا. همیشه تو مدرسه اونایی که میافتادن، اونایی که مثلا بدترین کارا رو میکردن دوستای من بودن. منم رفتم رو دستم دارم، رو دستم زدم نو جی، یعنی نو گمبل. خودم خیلی دوست داشتم این موضوع رو. یه آلبومی دارم به اسم قمارباز، اینا سال دیگه میاد. در کنارش این یه دابل آلبومه، قمارباز آدم حسابی. تو قمارباز یه آهنگ داریم به اسم قمارباز، یا آهنگ داریم به اسم نسخی که به دوران مواد برمیگرده، یا آهنگ داریم به اسم لاشی که واسه اون رفیقیه که دیگه به این زبونه که من تو رو آدمت کردم، دیگه از اون محبت که داداش دل ما رو شکوندی رفته، دیگه به اینجا رسیده است. تو آلبوم قمارباز میگم اگه قمارباز باشی، اگه اهل این مواد تو اینجور چیزا، اینه وضعیت. چون میان تو آهنگا از قمار اینجوری حرف بزنن، نمیدونم رفتیم ژتونا رو بردیم، اومدیم بیرون سوار لیموزین شدیم.
نه داداش، میری دم آبروان کارتت خالی میشه، ساعت رو میفروشی، گوشی رو میفروشی، عرق سرد میکنی هر روز، به خودت میای میبینی 500,000 تومان 500,000 تومان به همه بدهکاری، چه برسه به 100 میلیون 100 میلیون. به خودت میای میبینی داغونی. بعد من اینا رو تو آهنگام گفتم، تو همون اهل نااهلی ببین اکثر آهنگای رپ رو گوش بده، ما فلانی، ما با لباسای خفن میایم، ما با کتونیای فلان. من میگم میگم سگ نگاه نمیکرد منو، یقه همه تیشرتام سفیدک زد و لنگ چست من بودم، اما فقط شنیدم من رفیقام نه. وام گرفتم به زور یه جا، اونم باختم و شدم بدهکارتر و خودم رو گرهام یه گره باز زد و هیچکی ندید. نمیدونم چی بود، یادم نمیاد دیگه بقیه‌شو. دوران خیلی اذیت بودش. آلبوم قمارباز اینا رو میگم. تو آدم حسابی هم خب همین محمد رضایی که امروز عوض شده بیشتر تو برنامه تر ورزش میکنه. میخوام بپرسم که یعنی تو میگی آقا این کار و این فضا کثافت کاریه دیگه عملا؟ این ذره دود میشی دیگه، دود میشی. یعنی فاتحه خودتو بخون، شاید تو دنیا یعنی مثلا به مضرب 1000 بگیرین 2 نفر از 1000 نفر برندن، همه دود میشن. باریکلا، چه باحال. فاتحه خودتو بخون. راجب چشمامی باز من سوال نمیپرسم، میخوام هر چی که خودت فکر میکنی باید توضیح بدی برام توضیح بده، هر جوری که دوست داری. من 18-19 سالم بود که دوستم گفتش که خواهر دوستم از تو خوشش میاد. بعد همین شادی خانم. حالا از چیه من خوشش میاد شادی؟ منو اتفاقا اولا نه ظاهر خیلی شبیه نی بودم، ولی خیلی آقا اینقدر کله نه، اصلا خودم رو گردن نمیگردم. یه موقع رفتم جلو اینه، یه موقع گفتم بعد شادی با این من حال میکرد که من میومدم تو جمع مثلا بچهای محل، اینا پشت من میرفتم سر کار، میگفتم یه روزی میخوام بهترین رپر ایران شم فلان، و اینا به من میخندیدن. میگفتم آقا اینو چی میزنه این، واسه چی؟ نه واسه چه جوری میخواد بشه مثلا یه روزی سرشناس بشه اینا. بعد اینکه من میومدم اینا رو میشنیدم، باز میرفتم پی کارم، باز میگم شادی حال میکرد با این ممارست من، با اینکه مثلا احساس میکرد بچه قوی ام و فلان و اینا. دمت گرم. چون ظاهر خودم رو یادم میاد اصلا سلیقت رو شک میکنم. بعد گذشت دیده بوده که چقدر خوش دیده. گذشت رفیقا میگن سرمایه گذاری کرد. بعد 2-3 سال اینا کم کم با هم آشنا شدیم، دیدم اولای رفاقتمون که خب همینجوری میگذشت و منم خیلی به اون بحرانای رفتاری و اون اشتباهایی که اذیتم میکرد هنوز نخورده بودم، هنوز خیلی ناباب نشده بود احوالاتم. ولی از اون روزا بوده، از اون روزا که من هیچی نبودم، مثلا آهنگای اولم بوده با معرفت ترین رفیقمه، و اینکه گذشت و اینا. الان که دیگه با هم توی خونه زندگی میکنیم، یه جورایی دیگه ازدواج کردیم، اینو فکر کنم اولین باره میگم. بعد اینکه دمت گرم موندی. من خیلی اذیتم علیا، یعنی خیلی آدم اذیتیم، اخلاقم بالا پایین میشه. بعد یه موقع تو کامنت ها میزنن خوش به حال تو در کنار شایعی، ولی واسه نگاه میکنی خودت خجالت نمیشی. خونه یه اون ور ظرف ماسته، اون ور یه بشقا، اون ور یه لباس رو انداختم، سکته میکنی اذیت رو ببینی. ولی واقعا یکی از اگه 3 تا چیز بهم خدا، اولا که نبود اصلا شایعه اینجا نبود، چون از من پرستاری کرد. من میگم یه دورانی اصلا حال خوبی نداشتم، مراقبت کرد ازم که اینجا واقعا اگه نبود شاید به اینجا نمیرسیدم. و الان بغضیشم نه بغض. بعد دیگه دمش کم واقعا، چون نمیساخت هر کسی از بیرون قشنگه. آقا محمد رضا شایعه، واو رپ موزیک چه شعرهایی. یه موقعی که اصلا میام شعر رو واسش بخونم، مثلا همه حال میکنم، میگم محمد رضا آهنگ جدید، یه شعر جدید می‌نویسم، میارم میگم یه دقیقه اینو گوش بده، میگم یه دقیقه این فیلم رو ببینم، میگم بابا گوش بده دیگه. چرا این کار؟
ولی تاج سر منی. همین. ازدواج کردیم پس. بله ازدواج کردیم. مبارک. مبارک. خب من میخوام برم سراغ سوالهایی که عمومی تره، اما میخوام چند تا کاری که خودت دوست داری اگه دوست داری برامون بخونی تیکای باحالش. از آهنگای خودم؟ از آهنگای خودم. این که میگید یه موقع‌هایی چی میشه که یا آهنگو می‌نویسی یا مثلا چطوری پیش میاد. یادم یه روزی رفتیم مقصای کوچک زنگ زده رو دیدیم، مثلا میگم یه موقع اینجوری پیش میاد. دیدین مقصای کوچک زنگ زده رو تو اون محله و اینا؟ بعد اومدم خونه خیلی فکرمو درگیر کرد. یه آهنگ دارم به اسم محله گم و گورا. میگم که پایین‌تر از بچه‌های پایین، پایین‌تر از بچه‌های پایین، لافنسای پاره و گرد و خاک خالی، تو آشغال دنیا هست این جایی که توش هیچ موقع باند و ضبط ماشینا نی. همه از طولگی تیز و بزن و برات تو یه رو براق میکنن مینیبوسم، براشون اهمیت نداره کی میدوشن و به کی میفروشن و الا شب نی هیچی تو ظرف. اینجا شوخی نداره هیچکی با هیچکی، هر کی هر گویی میتونه میشه با هیچی. عزیز 1000 تومانی زیر قالیش نی، اینجا دیر میشه یه دقیقه وامیسی. چیاشون تره همن، لباساشون تره همن، میگم لباساشون تره همن، سلمونیاش فقط از ته میزنن. یه نمه از آدمیزاد وحشی ترن و همه مادرزادی جنگ بدن. اینو مثلا اون روز اون فیلم ها دیده بودم اومد تو ذهنم. یا آهنگ دیگه دارم مثلا دیگه دارم اگه بخوایم مدل قدم‌های مختلف رو بگم، مثلا این یه ذره پایین شهری خیابونیه. یا آهنگ دیگه دارم اسمش احتیاج دارمه. فکر کنم جمله‌اش جوری باشه که یه ذره درگیرت کنه. میگم احتیاج دارم به خوشحالی از ته دل، به خندیدن بدون مکس، بدون مصرف جنس، به نور بیرون این دیوار این روزا احتیاج دارم، به قبلنام و دیوونه بازیام، به همکلاسیام احتیاج دارم. احتیاج دارم بگی حق نداری بری، وایسا با هم بریم، بگی مراقب باشم موقع رانندگی، قرض اگه خواستم ازت راحت بدی. ولی کردم دیگه خیلی باحال. یه عاشقانه نمیخونم. یه آهنگ چرا یه آهنگ دارم همه من اسمش، به نظرم یکی از فاخرترین شعرهایی که نوشتم واسه 3 تا زنای مهم زندگیمه. حالا باز مثلا میگید اون قلمه ذره همسر خواهر. مثلا تو قسمت اولش میگم که چقدر بزرگ شدی خواهری، چقدر درست بزرگ شدی خواهری، مثل پنجه آفتاب میمونی و من با دلم تو کوچه گرگ شدیم خواهری، اندازه همه شب و شمعتم، آب و نون چی قد هوا لنگتم، دستات سرد باشه اراده کنی 1 ساعت بهم وقت بدی برات گرم میشه، ببخش من باد کوچه برد همه جا جز خونه برام مثل خونه شد، اما تو دیگه مامانو جا نذار جلو چشماش برگ بده و شکوفه کن، یادت نره دختر خونه مهلت موندنت مهلتمونه، فقط یه شب اگه بی محلی کنی شاید خدا دعاشتو تا صبح نرسونه. این تا خیلی این خوبه. گفتم یه بار من قش بودم میخورم حالم هم خوب نبود و یه چند وقتی هم بود خونه نیومده بودم. حالی به حالی شدی باش؟ ساعتها گریه کردم باش. این درست. خیلی خوبه این آهنگه. دمتون گرم. خدا ایشالله خواهر رو نگه داره و سایه مادرتون رو سر هممون باشه ایشالله. خیلی چاکریم عزیز. با کی دوست داری تو تاریخ چای بخوری، قهوه بخوری، معاشرت کنی؟ هر کی. همین الان معاصر یا از تاریخ؟ رونالدو. خدا دیوونه‌شم. خیلی کنترل داره رو خودش. چی میپرسی؟ مثلا الان فکر کنم اومده برای قهوه. نمیتونم باش حرف بزنم. مترجم میاد. مترجم اگه میاد، نه دوست دارم یه روز باش بگذرونم ولی آقا ببینم چطوری انقدر منظمه. آره چجوری انقدر درسته. هرچند که میدونم ببینم من باز نمیتونم بیام پیادهش کنم. یارو آدم فوق ستاره است دیگه، اسطوره است، ولی خیلی دوست دارم آره ایشونو. رونالدو رو میپرستمش. چه ویژگی و صفتی رو از مادرتون یاد گرفتین؟ سخت کوشی. چیکار میکردن؟ چه شکلی بوده که این که مثلا ما رو از جنوب شهر همش، خب پدر من کارمند بود دیگه،
که ممارست داشتن که برای مثال حالا جنوب شهر شاید فضای سخت‌تری برای تربیت داشته باشه تا غرب، تا دوباره شمال تهران. اینا خیلی مهمه دیگه. مثلا مادر من داشت سعی می‌کرد که از لحاظ منطقه‌ای مثلا ما رو تغییر بده، همون کارهایی که همه خانواده پس انداز می‌کرد، کمتر خودش رو میدید، بیشتر ما رو میدید. هر صبحی که ما بیدار شدیم بریم مدرسه صبحونه رومیز بود. هیچ وقت، یعنی این چیزا رو من یادم، من سربازم بودم و اذیت همین بود به خدا. همین دیگه شاید میگه لوس شدی دیگه همیشه این چیزا بود و واقعا میمیرم برات. دمت گرم، اصلا نیازی نبود انقدر واسه ما وقت بذاری خودت یادت بره. بابامم اگه بخوام یه ویژگی ازش بگم، بابامم از خود گذشته‌ای. یعنی هر یه شب در میون شیفت بیمارستان و اینکه عمرت بره، هیچ چیز نمیارزه که تو عمرتو بدی برای مثلا یه کس دیگه. این عشقی که از پدر و مادر میگیری واقعا هیچ جا دیگه مثل چیز. تو بگو بهترین رفیقت. خدا سایه‌شون نگه داره، دمشون هم گرم. و اینکه من امروز علی آقا اینجا هم این شعرها رو می‌نویسم به خاطر مامانم. یعنی من درسم که کلا داغون بود، ولی این شامو از وایسم از دوری میزنم بیرون. درسته؟ نه وایسا. این شا که می‌نوشتم مامانم این هی پاک می‌کرد. انقدر پاک می‌کرد اون موقع میگفتم چیکار می‌کنی؟ انقدر پاک می‌کرد سوراخ می‌شد ورق. یادتونه کاغذ پاک می‌شد. بعد می‌مدم بخونم خسته و کوفته. بکن 30 بار نوشتم خسته و کوفته می‌مونم. خب علی میگفت نه درست بخون، یه جوری که انگار 500 نفر جلوتن همه باید میخوبه توشن. یعنی اول متنمو درست می‌کرد بعد خوندنمو. انقدر اصرار داشت که وقتی یه چیزی نوشتی یه جوری بخونش که همه رو دیوونه کنی. واسه چی اینجوری شل می‌کنی؟ اینجوری کسی نگات نمی‌کنه. این به نظرم از اونجا اومده خیلی. چه تمرین باحالی. آره. چه ویژگی منحصر به فردی داری که تو خلوت میگی تو متمایز میشی از بقیه؟ من میتونم بگم. من خیلی با خودم حرف میزنم علی آقا. من مثلا علی آقا دیدی هو آخه خیلی بامزه است. من مثلا خیلی که داغ، یعنی وقتی چون من واقعا خیلی مصمم روی یه سری تصمیمام نمیمونم، این خیلی اذیتم میکنه. یعنی حالا تو بچگی میگفتن ADHD دارم، بیش فعالی دارم، نمیتونم خیلی رو تصمیماتم تسلط داشته باشم. یا مثلا یه قولی که دیشب نوشتم با خون امضا کردم، فرداش چی شد؟ میگم حالا فردا دوباره فردا. یه سری تصمیمام اینا، ولی خیلی هم آدم سرزنشگریم. یعنی میگم میتونستی بهتر باشی، فلان بودی، اینجا رو فلان کردی، فلان میتونستی اینجوری نگی، اگه این ناراحت شده باشه از دستت چی. مثلا برای مثال در این حد که من یه بار منیریه بودم، ماسک و عینک زده بودم، رفتم میستی بخریم، گفتم کسی نشناسه، مامان نبودم. یا یکی گفت محمد رضا، من رفتم با اینکه شناخته بود، رفتم 2 ساعت بعد علی آقا برگشت گفتم داداش من صدا کردی ببخشید. یعنی گفتم الان این ناراحت شده باشه میخوای چیکار کنی؟ میرم تو کوچه با خودم یه 20 دقیقه نیم ساعت حرف میزنم، یا مثلا یهو میبینیم یه جای شلوغی هم میگم آقا یه من تو اتاق تلفنم، میرم با خودم حرف میزنم. یعنی میگم اینجوری فقط میتونم با خودم هندل کنم. تو کوچه راه میری با خودت حرف میزنم خیلی. یه موقع هم مثلا یکی دیدم از پنجره دیدن نگاه میکنه یارو، میفهمم تو ذهنش این بدبخت کجاست، این کجا رو داره طی میکنه این کجاست دیگه. حالا من اگه بخوام ازت بگم ویژگی منحصر به فردت، تو همین 2 باری که هم دیگر دیدی؟ آره. شجاعی، نمیترسی، جنگجویی، یعنی تلاشگری. جنگجو نه به معنای دعوایی، به معنای تلاشگری. نه اونجا هم خوبیم خیلی مخلص. خانواده دوستی خیلی مسئله مهمی. این نشون دهنده تربیت خوبه. خانواده‌تو دوست داری، همسرتو دوست داری، احترام میذاری بهشون. میدونی چی میخوام بگم؟ مهمه که تو جمع آدم چقدر احترام بذاره به همسرش و بسیار این ستوده. حالا باز من احساس میکنم که اصلا اینجوری نیستم، یعنی احساس میکنم خیلی باید بهتر باشه. من اینا رو دیدم. دم شما میگم. یه سوال دارم که دیگه نمیپرسم. شادی خانم اینجا هستن، واسم از اولین تجربه عشقی که تجربه کردم نداشتم خدا زیاد نه مثلا قبل
خب شادی منو به سلطه گرفته. مهمترین ویژگی یه مرد که بقیه متوجهش نمیشه. میشم متوجهش میشم. مثلا همین که یه دونه تو اکسپلور ویدیو دیدم زده بودش که واقعا هم اینجوری نیستش علی آقا. مثلا یه مرد وظیفه‌شه که تأمین کنه، همه چیزو تأمین کنه. من میگم خانوما هم دست و پا دارن، ما هم دست و پا داریم دیگه. چرا؟ ولی یه مرد ایرانی، حالا اون پسته که دیدم تو اکسپلور اینجوری میگفت خونه نیستیم ما. یه مرد ایرانی اینجوریه که دغدغه آینده رو داره، فردا رو داره، نمیدونم همسرش بچه‌ش. یه موقع به یه جایی میرسه میگه من پدر و مادرم تو وضعیت خوبی زندگی نکنن، این ورم باید یه کاوری کنم، این ورم باید یه چیزی برسونم. یعنی همش این احساس رو دارم که یعنی اول به بقیه فکر کنه بعد به خودش. یه مرد واقعی، یا نه فقط اینکه جنسیتش. و اگر که یک صدا بخوای به یادگار بذاری برای محمدرضا شایعی که سالها بعد از تو به دنیا میاد. راست و حسینش این جمله رو بهم گفته بودن قبلا، بهش فکر کردم، اومدم مثلا طولانیش کنم. دو تا جمله به خودم میگم: محبت رو از حد نگذرون، همه چیت هم به همه نگو. دمتون که ما یه هدیه هم داریم تقدیم شما. من هدیه واسه شما دارم. چی؟ آلبوممه. اینو چیه؟ آره مرسی، خیلی ممنونم آقا. این ناقابله، یه سری ویتامین و ایناست و و ویتامین لازم بودم علی آقا. علی آقا ما این آلبوم قبلی هست که فیزیکی خداییش اگه بشه اینو اگه میشه از جلوی دوربین برداریم یه تبلیغی هم بکنم اینجا. حالا اینکه گذشت ازش 2 سال، ولی ما یه هزینه گرفتیم بابت پک فیزیکی از بچه‌هایی که خریدن، خدایی همون رو دادیم برای درست کردنش. حالا به نظر من خودتون واسه کنین. آماده باش اسم آلبوممه. این از این در میاد، بعد همه صفحات شعرها هست با عکسای مختلف با بهترین کیفیت، واسه اینکه در شأن مخاطب منه که بهترین چیز بهش برسه. و اینکه دیگه جمله آخر دیدی میگن جمله آخر. خب آماده باش، خیلی بامزه است. همه بچهای تیمن، بچه‌ای که زحمت کشیدن، حالا یک تو چند نفرشون نیستن تو تصویر دیگه قسمت نشد، ولی سیدیشه هولوی هیچیه پولشو باید پرداخت کنم. این ترک لیست به حالت فیش درستش کردن که بامزه باشه. خیلی تو دستن در کارم همه. آره این سیدیشه و این که محمدرضا شایعی یه نفره 50 نفر دارن زحمتشو میکشن. من فقط جلو دوربینم. چقدر کاغذ خوب و همه چی. فرد علای دیگه. آفرین. تمام. مخلصم. دمت هم گرم. خوش گذشت. خیلی ممنون. فقط کنیم اما پشت میزی. قشنگ هستی. یا خدا. بچه‌ها دمتون گرم. خیلی ممنون. وقت گذاشتید. اسپانسر برنامه بازی‌ها شرکت محترم ویتا بیوتیکسه. ویتا بیوتیکس محصولات خیلی خفنی تولید میکنه برای سلامتی شما، برای بچه‌ها، برای خانم‌ها و آقایون بزرگسال. همچنین محصولاتی که میتونه کمک کنه برای حفظ سلامتیتون و بسیار مفید هست برای اینکه ویتامین‌های مورد نظرتون رو دریافت کنید. حتما اسم بلمن و بلومن رو شنیدین، اما این فقط 2 تا محصول از محصولات زیاد ویتا بیوتیکسه. لطفاً همین الان برین صفحه اینستاگرامشون یا سایتشون ملاحظه کنین، ببینین چه محصولاتی داره که تک تکشون ممکنه مورد نیاز شما باشه و با فرمولاسیون درجه 1 و بسیار مفید و منحصر به فرد برای بدن. بازیا